فرمود امام راحل که حفظ نظام جمهوری اسلامی از اوجب واجباته، از نماز واجب تره، از حفظ جان یک نفر ولو آن یک نفر امام زمان هم باشد واجب تره. یعنی چی؟ یعنی امام زمان فدا بشه جمهوری اسلامی بمونه؟ بسم تعالی. بله. یعنی چی؟ یعنی اینکه امام حسین نگفت من مهمم دین جدم از بین بره. نه، امام حسین سرش گذاشت زیر تیغ تا دین جدش برپا بماند. مدل اینه. انبیا و ائمه برای حرف حق خدا شهید شدن. اگر یک نفر، فرمود آن یک نفر ولو امام زمان هم باشد، فدا بشه تا جمهوری اسلامی بمونه، رواست. جمهوری اسلامی که انبیا برایش زحمت کشیدن، ائمه برایش زحمت کشیدن، بعد توی سلطنت طلب و توی اصلاح طلب و توی چپ و توی راست و توی مشروطه خواه و توی بهاری و توی نمیدونم پاییزی و توی نمیدونم چیچی و عدالت خواه و فلان، هر کی از هر طرف بکشه سیستم رو متلاشی کنید، روحیه مردم رو ضعیف کنید. اینجا که قرار نیست ما در مقابل شما کوتاه بیاییم. از این رو هنگامی که ما میگیم آقا آیه 111 سوره توبه و آیه 112 سوره توبه ویژگی مؤمنی که خدا مال و نفسش رو میخره در اون 9 تا ویژگی، یکیش حفظ حدود الهیه. چه جالب، ما الان حفظ حدود الهی رو رعایت میکنیم، خانممون که حجاب داره، خودمون هم که عرق نمیخوریم، نمازمون هم اول وقت میخونیم. نه اخوی، این نیست. این اکابر و ببخشید سطح پیش دبستانی دینه. دینداری، نماز و روزه و حجاب سطح پیش دبستانیه. ربا نخوردن سطح 5 ابتداییه. لا تقولوا ثلاثش مال دیپلمه. من حالا سراغ لیسانس و لیسانسش نمیرم. پیاده کردن دین که به این سادگی ها نیست.